तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा خیلی دلم برای تنگ شد. هر چی که بشه منو که بل نمی کنی. تو کی जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू यो जान मैं तेनू समझावा की ना तेरे تبریک میگم قربان. خدا دعاتون رو شنید. خانومتون به هوش اومد. ممنونم آقای دکتر، خیلی ممنون. الان دیگه خطری نیست. به زودی منتقلش میکنیم توی بخش. بعد میتونید ببینیدش. ولی یادتون باشه نیاز به مراقبت بیشتری داره. ممنونم. شاهرخ پاشو پسرم، برو تو اتاقت استراحت کن. 24 ساعت بیداری. نفیسه و کریمم به زور فرستادم اتاقشون. پسرم تو نگران نباش، من اینجام دیگه. بعدم به خاطر داروها این حالا میخوابه. پاشو برو، پاشو. آفرین. من خوبم مامان. پاشو برو استراحت کن. پاشو دیگه، پاشو. آفرین. برو پسرم، برو بخواب. زایا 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 باسط. بله آقا. زایا خانوما ندیدی؟ نه آقا، امروز از صبح ندیدمشون. یعنی چی؟ آقا من فکر کردم با شما اومدن بیمارستان. چی؟ راننده رو صدا کن. چشم آقا. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. بله آقا. عادل دیشب زایا خانومو کجا رسوندی؟ آقا دیشب که رسوندمشون خونه، ولی صبح خانم گفتم برسونمشون فرودگاه. فرودگاه؟ بله آقا. چرا، کجا رفت؟ چیزی نگفتن آقا. ساعت چند؟ تقریبا ساعت 9 بود. باشه تو برو.
الو. سلام علیکم. شارخ هستم، شوهر زویا. شاهرخ پسرم، حالت چطوره؟ زویا و سمیر چطورن؟ الو. بله من خوبم. زویا و سمیرم خوبن. پسرم لطفاً گوشی رو میدی بهش؟ مامان راستش من الان خونه نیستم. فقط گفتم بعد این همه مدت زنگ بزنم حالتون رو بپرسم. زنده باشی پسرم، خدا خیرت بده. یه سریم به حیدرآباد بزن. بعد عروسی زویا هم نیومده، اونم بردار بیار ببینیمش. چشمت، من سعیم رو میکنم. باشه مامان، فقط میخواستم حالتون رو بپرسم. ممنون، خداحافظ. به سلامت. زویا همچین دختر بیفکری نیست. چطوری همینجوری یهو خونه رو ول کرده رفته؟ اون عادت داره از خونه بذاره بره. شاهرخ پسرم، شما دوتا یه وقت بحثتون نشده که؟ نه اصلا. پس برای چی اینقدر نگرانی ها؟ بچه کوچولو که نیست. اینطوری بدون اطلاع از خونه رفتن چیز ساده ای نیست نفیسه. خونه مادرش هم نرفته، این بیشتر نگران کننده است. معلوم نیست الان تو چه حالیه. شارخ یه کاری کن، تو خودت برو فرودگاه ببین چی شده. تو این قضیه هم نباید خیلی دیر کرد. برو لطفاً برو. نفیسه، نباید جلوی شاهرخ اینطوری حرف میزدی. اون همینطوریش هم پر از نگرانیه. بعد تو هم میخوای. حالا مگه چی گفتم؟ راست گفتم دیگه. به میل خودش رفته، کسی که از خونه بیرونش نکرده. خواهر درست میگه نفیسه. اون یه دختر جوونه، بچم همراهش. قبل از حرف زدن یه خورده فکر کن. بس کن کریم، من هیچ کاری به این زویا ندارم. من فقط میخوام خوشبختی دخترم رو ببینم، فقط همین. به خاطر همین دختر هم بچم داشت میمرد. خواهر اصلا نگران نباش، از زویا خبردار میشیم. نگران نباش. تو چه جور آدمی هستی کریم؟ دلت واسه هوای دخترت شور میزنه؟ باید خدا رو شکر کنی که سایه اون دختره نحس از زندگی این کم شده. باورم نمیشه. با اینکه یه مادری چطور میتونی اونقدر بی احساس باشی؟ بابا اونم دختر یکیه. اگه سوا جای اون بود چی؟ خدا نکنه. برای چی دختر من جای اون باشه؟ این چه حرف بدیه که راجع به بچه خودت میزنی؟ من چیزی نگفتم، فقط میخوام تو بفهمی. خیلی خوب بسته، نمیخوام چیزی بشنوم. همین خیالمو راحت کرده که دختری که به خاطرش دختر من به این روز افتاده از زندگی شاهرخ دیگه رفتی. بیشتر از اینم نمیخوام نه چیزی بشنوم، نمیخوام به چیزی فکر کنم. فهمیدی؟ برای من همین کافیه که اون از زندگیش رفته. من اون زویا رو دارم باهات حرف میزنم، آخه چرا نمیفهمی؟ اگه خوشبختی دخترتو میخوای دعا کن زویا پیدا شه. چون اگه زویا پیدا نشه شاهرخ حالش خوب نمیشه. وقتی یکی خودش حالش بده چطور میتونه یکی دیگر رو خوشبخت کنه؟ لطفاً سعی کن اینو بفهمی. لطفاً. بله آقا تیموری. راستش خب چطور بهتون بگم؟ راستش دارم سعی میکنم یکی رو پیدا کنم. بله خانومه. 23. عزیز دلم داراتو بخور مادر. نه سبا دخترم چرا اذیت میکنی؟ باز حالت بد میشه ها، دردات شروع میشن. دکتر گفتن که داروهاتو باید سر موقع بخوری. بخور عزیز دلم. من دارو نمیخوام. دخترم خوب شد اومدی شاهرخ. از کی دارم بهش میگم داروهاشو بخوره ولی حرفمو گوش نمیکنه.
چرا داروهاتو نمیخوری؟ بده این به من. میخوام ببینم کی نمیخوره. بیا آفرین، زود بخور. صبا. آفرین. آفرین بهت. من این همه وقت دارم میگم حرفمو گوش نمیدی. بعد به خاطر حرف شوهرت تو 1 ثانیه قرصتو خوردی؟ شاهرخ اگه تو اینجا باشی غذاشو هم میخوره. تو خودت بهش بده باشه. من برم غذاتو بیارم عزیزم. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. زویا رفت. خوب شد. وقتی پیشی تو بود اصلا خوشم نمی اومد. دلم میخواد بره یه جای دور غیبش بزنه. دیگه رفته. برای چی از رفتنش اینقدر ناراحتی؟ خیلی دوستش داری نه؟ از منم بیشتر. باشه دیگه، بگیر بخواب. اینقدر فکر نکن، حالت بد میشه. شاهرخ بشین. منم نمیتونم ببینم اینقدر ناراحتی. من خوبم. نمیخواد نگران باشی. دیگه بگیر بخواب. آفرین. मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी। मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी। तो की जाने प्यार मेरा मैं करां इंतजार तेरा। तू दिल तू यो जान। مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. لطفاً مجدد. شاهرخ باید دیگه به خانواده‌اش بگیم. نمیشه این قضیه رو مخفی کرد. آخه تا کی میخوایم نگیم؟ چه قولای بزرگی بهشون داده بودم. با چه رویی ببینمشون؟ چی بگم؟ کجا رفته؟ من یه چیزی رو نمیفهمم. آخه الکی یهو چی شد؟ چرا اینطوری کرد؟ به خاطر من خودم بهش گفتم از اینجا بره. چی؟ تو چی کار کردی؟ تو بیمارستان به خاطر وضعیت صبا
چه حرفایی که بهش نزدم. اونم چه زن موتی حساب در اومد. تا یه چیز گفتم حرفمو گوش داد. برای همیشه از زندگیم رفت. آدمامو گذاشتم دنبالش بگردم، ولی خودم میدونم به این راحتی ها پیداش نمیشه. دنبال کسی میگردن که گم بشه. کسی که خودش ول کنه بره. آدم کجا پیداش کنه؟ به خاطر حرف من دیگه هم بر نمیگرده. برای همیشه از زندگیم رفت تا من و سبا بتونیم خوش باشیم. حالا میبینید همه خوشحالن به جز من. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. سبا صابانمو بیار، دیرم شده. آخه واسه چی اون بیچاره رو اذیت میکنی شاهرخ؟ کیف میده مامان. الان میاد قیافشو ببینید. کریم به جای اینکه یه چیزی بهش بگی خودت هم داری میخندی؟ خب خواهر، من تو مسائل اینا چی میتونم بگم؟ الان ببینید. سبا من دارم میرم، خیلی دیر شده، خیلی طولش دادی. تو هم همش منو هول میکنی. اینم املت مورد علاقت. تو اینو بد عادتش کردی. آشپز داریم بعد خودت براش صبونه درست میکنی؟ خوشم میاد به دستوراتش گوش بدم. سبا دخترم اینو بگیرش، خیلی اذیت میکنه. بیا بدش من. نه تو صبونتو بخور. مشکلی نیست. گوشی تو که یادت نرفته؟ نه برش داشتم. پرونده که جا نذاشتی میخواستی ببریشون. اونا رو هم گذاشتم. باشه خوب کردی. حالا بگو شب کی برمیگردی؟ هر روز همین سوال از هم میپرسی. جواب منم هر روز همونه. وقتی که میگی زودی میام خوشم میاد بشنوم. تا دیوونه ای. خیلی دیوونه. الان دیگه نیستم. منظورم این نبود. داشتم شوخی میکردم. دیگه از این شوخی ها نکن. چشم قربان، امر دیگه. دیرم شد. آره اینو بگیر. مراقب خودت هم باش. خداحافظ. خداحافظ. به چی نگاه میکنی خواهر؟ هیچی. فقط از خدا میخوام پسرم و عروسم و کسی چشم نزنه. آمین. یادت نفیسه؟ چقدر برای سبا نگران بودی؟ حالا ببینش تو این چند سال چقدر عوض شده. کی باورش میشه این همون سبای ترسوی نگرانه؟ خواهر اینا همش نتیجه توجه و محبت شاهرخه. اون زندگی دخترمو پر از شادی کرده، پر از خوشی کرده. یکی هم از همه چی بی نصیب مونده.
اینجا نشستی؟ داشتم تو خونه دنبالت میگشتم. نور کجاست؟ پیش مامانمه. میخواست کارتون ببینه، اینجا نموند. خیلی طور لج باز میشه. مثل تو. همه حرفاشو به کارسی میشونه. جدی؟ خب چرا همه حرفامو گوش میدی؟ مجبورم. نمیتونم ناراحتت کنم. منو خیلی دوست داری؟ زویا رو هم؟ چرا از اون حرف میزنی؟ اون دیگه بین ما نیست. بیشتر از من تو از اون حرف میزنی. نمیدونم چرا شاهرخ. بعضی وقتا حس میکنم که کار خوبی باهاش نکردم. اون بد نبود، فقط من ازش خوشم نمی اومد. چرا تو اسم زویا رو میشنوی ساکت میشی؟ حس میکنم انگار با اینکه نیست ولی بازم بین ماست. مامان اومدی پسرم؟ بیا کیفتو بده به من. مدرسه امروز چطوری بود؟ خیلی خوب بود. 3 ستاره گرفتم. وای خیلی عالیه. میدونی چیه مامان؟ امروز تو مدرسه با یه پسر دوست شدم. روز اولش بود، خیلی داشت گریه میکرد. آخی. منم بردمش بوفه مامان. بعد چی شد؟ بعد یه پیتزای 1 نفره براش خریدم. جدی؟ آفرین. وای 3 ستاره، باریکلا. حالا پاشو لباساتو عوض کن که غذاتو بیارم. پاشو. بس دیگه ماما. چرا؟ هنوز که چیزی نخوردی. شکمم پر شده. سمیر. زویا دخترم چرا اینقدر دلش درد میکنه؟ نه مامان بزرگ، دلش درد نمیکنه، شکمش دیگه جا نداره. اینم عین شاهرخه. اونم یه ذره غذا میخوره و میره. تو هم چه گیری به شاهرخ دادی؟ اگه با پسر دایید ازدواج کرده بودی الان با شوهرت راحت زندگی میکردی. مگه آدم بدون شوهرم زندگی میکنه؟ تازه اگه ازدواج کرده بودی چه نیازی بود خونتو ول کنی و بیای اینجا؟ اونجا خونه من نبود مامان بزرگ. برای یکی دیگه بود، باید ولش میکردم. تو چی میشی؟ تا کی میخوای اینجوری نصف نیمه زندگی کنی؟ مگه چمه مامان بزرگ، خیلی هم خوشبختم. سبا نمیتونست شاهرخو با من قسمت کنه. اگه از اونجا نمی اومدم اون دیوونه میشد. دختره به سختی خوب شده بود، نمیتونستم بذارم بدتر بشه. تو هم عقلت کمه. آخه کدوم زنی تو این دنیا هست که همچین تصمیمی بگیره؟ کار خیلی بزرگیه، خیلی. بعضی چیزا تا وقتی تصمیم نگرفتی سخته، ولی انجام که میشه خیلی راحته. این حرفا رو ول کن. حاجت بهم زنگ زده بود. آخه این چه کاریه که فرصت نکنی به مامان و بابات زنگ بزنی؟ اونا خیلی دلشون تنگ شده. بهشون یه زنگ بزن. آره.
الو؟ شما؟ من زویا هستم. زویا! مادر جون! پدر جون! زویا زنگ زده! زویا زنگ زده؟ بله مادر جون من برم زنم اینا رو صدا کنم. زویا چطوری دخترم؟ ممنونم خوبم. سمیر رو بپرس سمیر چطوره؟ نعمت میگه سمیر چطوره؟ سمیرم خیلی خوبه. نوتون خیلی شیطون شده. میگه خیلی بده شیطون من شده. حرف بزنم. الو زویا دخترم کی میای هیدرآباد؟ خیلی دلم میخواد شما دوتا رو ببینم. نگران نباشین پدر جون. تعطیلات تابستونی سمیر که شروع بشه میام هیدرآباد. خیلی خوب بابا باشه بیا گوش. خب دخترم چی کار میکنی؟ मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी तो की जाने प्यार سبا الان اومدم. بیا بپوش. اینم از این. من دارم میرم بیرون شهر. از این سفرات خیلی دلم شور میزنه. هر ماه یه جایی بالاخره باید بری. چی کار کنم؟ باید کارمو بکنم دیگه. شاهرخ وقتی که میری من خیلی تنها میشم. چرا تنها میشی؟ همه که اینجا پیشتن. الانم که نور. آره ولی تو که نیستی. ببین من باید کار کنم. الانم که نمیتونم بگم نمیام. بعدشم برای این خودمو منتقل کردم لاهور که اگه مجبور شدم از شهر برم تو تنها نشی. باشه برو ولی زود برگرد. اینطوری نه. با خوشحالی بگو. باشه بابا برو. حالا راضی شدی؟ خداحافظ. شاهرخ دوست دارم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. منم. कुछ नहीं सज रहा रावा चख लो के तेरा करा इंतजार हुए वो प्यार हुए ओ सजना भी दिल नहीं लगदा तेरे बाजू दुनिया पे कुछ नहीं सज रहा रावा चख लो के तेरा करा इंतजार हुए वो प्यार हुए ای بابا 5 دقیقه صبر کن. اومدم دیگه. صبر نداری نه؟ داری میگه 5 دقیقه. از کراچی که اومدی 1 دقیقه هم صبر ندارم. حالا چرا اینقدر رو دیر باز میکنی؟ تو هم همچین زود نرسیدی یا؟ اگه دست من باشه یه لحظه هم از اینجا نمیرم. چطوری؟
خوبم. آخ جون بابا اومد. شازده من بیا اینجا. چطوری؟ من خوبم بابا. میدونی دلم برات تنگ شده منم دلم برات تنگ شده بود عزیزم. پسرم سلام، چطوری پسرم؟ سلام. حالت خوبه؟ بله ممنونم. خوش اومدی. بیا تو، بیا برو تو. چی شده دخترم؟ برای چی اینقدر گرفته ای ها؟ مامان، شاهرخ این همه روز برای چی از شهر میره بیرون؟ دختر عزیزم، مردا بیرون از خونه 1000 تا کار دارن. بعد همون کارش اینجوریه. خب اون بیچاره چی کار کنه دخترم؟ خب چرا این کارشو ول نمی کنه؟ بابا بیزینس داره، به اون برسه. بعد از چندین سال زحمت این کارو پیدا کرده. عالیه واقعا. هر کسی نمیتونه به این درجه برسه دخترم. تو باید افتخار کنی که زن همچین آدم رتبه داری هستی الان. عزیزم. میدونی مامان، وقتی شاهرخ اینجا نیست خیلی دلم میگیره. حوصله هیچی رو ندارم. من درک میکنم مادر، ولی دخترم یه چیزی یادت باشه، مردا اصلا نمیتونن دخالت زنا رو تو کارشون تحمل کنن. بحثش جداست که شاهرخ مرد خیلی خوبیه، اون هیچ وقت بهت هیچی نمیگه. اگه یکی دیگه بود اصلا این دخالت ها رو تحمل نمیکرد. فهمیدی عزیزم؟ شما کاملا درست میگی. شاهرخ شوهر خیلی خوبیه. خیلی بدی. یه حرف جدید بزن. 5 سال همینو میگی. تو این 5 سالم اصلا عوض نشدی. اگه عوض میشدم میمردم. بعد تو اذیت نشدی منو گذاشتی رفتی؟ وقتی تنهام گذاشتی و رفتی انگار منم مردم. حس کردم دیگه نمیتونم ببینمت. ولی تو بازم دنبالم گشتی. تو نه، خودمو. ممنونم که قسمتی از زندگیمی. پسرم. بله مادر جان. عزیزم. خوابید؟ آره خوابیده. پسرم، نمیدونم خدا تو و زویا رو از چه خاکی ساخته. چرا اینطوری میگید مادر جان؟ پسرم، فداکاریی که زویا برات کرده یا کاری که تو برای زویا و این بچه داری میکنی، اگه کسی بشنوه فکر میکنه که این یه افسانه است. زنده باشی پسرم، خدا خیرت بده. به هممون. هلو، پسرم اونجا همه خوبن؟ بله دایی، شما چطورید؟ منم خوبم. حالا بگو ببینم از کارت چند روز دیگه باقی مونده؟ دایی همین امروز رسیدم. شما که میدونید چه پروژه مهمیه. آره من درک میکنم، فقط دستت رو نشد. تا امروز که رو نشده.
از این به بعدم نمیشه. آها راستی گوش کن. به سبا زنگ بزن، خیلی نگرانت شده. خیره؟ دلش برات تنگ شده. از مأموریتی که رفتی ناراحته. من بهش زنگ میزنم. باشه ببین، به زویا و سمیرم سلام منو برسون. چشم حتما. خداحافظ. زنده باشی. خداحافظ. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नहीं सजदा वे रावा चुखलो के तेरा करा इंतजार वे प्यार वे ओ सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नहीं सजदा वे रावा चुखलो के तेरा करा इंतजार वे तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.